با سلام، مهدی صمدی هستم، تحلیلگر و تریدر سیستم معاملاتی ایچیموکو. با جلسه دوم استراتژی سطوح ولید در خدمت دوستان هستیم. در جلسه اول شناخت و تشخیص سطوح ولید رو با چرخش اسپن بی و زده شدن های و لو 52 خدمت دوستان عرض کردیم. گفتیم که هر جا اسپن بی ما چرخش داشته باشه و همزمان با چرخش اسپن بی ما های و لو 52 ما زده بشه، در همون باکس ما اون حالا لو ما که زده بشه های ما میشه های ولید. اینجا اسپن بی ما چرخش داشته، ما از نقطه چرخش اسپن بی ما دقیقاً باکسمون رو میکشیم. تو این باکس 52 دوره که کشیده میشه، لو ما که زده میشه با چرخش اسپن بی ما، این لومون با این کندل در حقیقت زده میشه و همزمان این لو زدن ما، لو 52 زدن ما دقیقاً همزمان میشه با چرخش اسپن بی ما. عرض کردیم چرخش اسپن بی برای ما معتبر هست که همزمان های و یا لو 52 دوره با چرخش اسپن بی زده بشه. خب وقتی که لو 52 دوره زده میشه، در همین باکس های 52 دوره متناظر ما، بالاترین های 52 دوره ما میشه های ولید ما که با خط مشخصش میکردیم و به همین ترتیب سطوح ولید رو 52 کندل و با حرکت باکسمون مشخص میکردیم. عرض کردیم ما در دو تایم بالا و تایم پایین سطوح ولید رو مشخص میکنیم. تایم بالا در حقیقت تایم روند ما هستش و سطوح ولید ماژور یا اصلی در تایم بالا یا روند مشخص میشه. در تایم پایین که تایم ترید ما هستش، سطوح ولید جزئی یا مینور است که مشخص میشه و گفتیم که این سطوح ولید تایم پایین رو نیاز نیستش که در کل چارت بررسی کنید، بین دو تا سطوح ولید اصلی هم سطوح ولید جزئی یا تایم پایین رو مشخص کنید کافی هستش. خب در این جلسه میخوایم بپردازیم به نقطه ورود. ما در جلسه قبل روش و شناخت تشخیص سطوح ولید که خیلی هم مهم هستش و خدمت دوستان عرض کردیم با چرخش های اسپن بی و زده شدن های و لو 52 دوره و در این جلسه میخوایم به تأیید نقطه ورود با چرخش تنکانسن زیر یا بالای این سطوح ولید بپردازیم. خب ما در جلسه اول خدمت دوستان عرض کردیم، گفتیم این خط مشکی رنگی که روی چارت ما هستش در حقیقت اسپن بی شیفت صفر ما هستش. همون حرکات اسپن بی کوموی ما اینجا تکرار میشه، فرقی نمیکنه. شما همون حرکاتی که تو اسپن بی کوموی مشاهده میکنی روی این اسپن بی شیفت صفر هم همون حرکات رو مشاهده میکنید. ما در حقیقت اسپن بی کومویمون رو 26 کندل به سمت عقب شیفت دادیم و به حال یا لایو چارت آوردیم. چرا؟ به چند دلیل که خدمت دوستان عرض کردیم. گفتیم برای اینکه چرخش ها رو خیلی دقیق تر متوجه بشیم از لایو مارکت و این چرخش ها رو در آینده با چرخش کیجن یا کیجنسن مقایسه کنیم که مقایسه چرخش های اسپن بی یا کراس های اسپن بی با کیجنسن برای ما در آینده مهمه و همچنین باکس هایی که میکشیم خیلی راحت تر باشه. باکس های 52 دورمون که میکشیم از لایو مارکت راحت تر باشه، چون اگه میخوایم صرفا با اسپن بی کومویمون کار کنیم مجبوریم باکس همون رو 78 کندل بکشیم که ذره دقت و کیفیت کشیدن باکس پایین تر میاد. به این دلیل ما اسپن بی شیفت صفر رو تعریف کردیم. اضافه کردنش هم روی چارت ساده هستش دوستان. شما میتونید روی این چارت ایچیموکویی که هستید یه دونه ایچیموکوی جدید تعریف کنید. در این ایچیموکوی جدید یا اندیکاتور ایچیموکوی جدیدی که تعریف میکنید در حقیقت میایید کیجنسن و دورش رو 52 دوره میذارید. خط کیجنسن رو یا بیسلاین رو دورش رو 52 دوره میذارید و بقیه اجزا رو تو این ایچیموکوی جدید که میخواید تعریف کنید
خاموش میکنید. خب این با این کار شما در حقیقت 2 تا ایچیموکو دارید، ولی چون فقط کیجنسن رو دورش رو 52 دوره میکنید و بقیه اجزا رو خاموش میکنید، در واقع اسپن بی شیفت 0 ما اضافه میشه به اون ایچیموکو دیفالتی که از قبل روی چارت داشتیم. این هم طریقه اضافه کردنشه روی چارت. خب بریم به بحث اصلیمون تو این جلسه بپردازیم. بحث اصلی ما بعد از شناخت و تشخیص سطوح ولید که در جلسه اول خدمت دوستان عرض کردیم، تو این جلسه تاییدیه نقطه ورود با چرخش در حقیقت تنکانسن یا زده شدن های و لو 9 دوره هستش. خب اینجا مشاهده میکنید ما از قبل یک سطح ولید تایم بالا داریم دوستان. خب عرض کردیم گفتیم سطوح ولید تایم بالا و پایین رو متمایز میکنیم که مشخص بشه که این سطح ولید برای تایم بالاتر ما هستش و سطوح ولید تایم پایینتر رو با خط کم رنگتر متمایز کردیم نسبت سطوح ولید تایم بالاتر. خب هر جا که تنکنسن ما زیر یا بالای سطح ولید تایم بالامون میچرخه، یعنی های و لو 9 دوره میزنه، ما میتونیم با چرخش تنکنسن در تایم پایین نقطه ورود بگیریم. تا چه تارگتی؟ تا تارگت لو یا های ولید پایینتر ما. بر فرض مثال در این قسمت تنکنسن ما چرخیده دوستان، اینجا چرخیده. آیا این چرخش تنکنسن یک چرخش معتبر هستش؟ بررسیش میکنیم. از نقطه‌ای که چرخش داریم یه باکس 9 دوره میکشیم، از این قسمت از این تیزی چرخشمون یه باکس 9 دوره میکشیم اینجا، بررسی میکنیم که آیا این های و لو، این به سمت پایین حرکت کردن تنکانسن ما یا چرخش به سمت پایین تنکانسن ما در اثر شکست لو 9 دوره بوده یا در اثر جابجایی یا از دست دادن لوح 9 دوره بوده. خب با این باکسی که میکشیم حتی به صورت چشمی هم مشخصه که ما اینجا های 9 دوره از دست دادیم، لوی 9 دوره زده نشده. پس این چرخش تنکانسن برای ما نمیتونه یه چرخش معتبر باشه. دوستانی که قبلا با تیپس 7-8 تنکانسن و فلت کیجنسن ورود میکردن، این تیپس همیشه برای ما نمیتونه دقیق باشه. ما باید به چرخش‌های معتبر تنکانسن دقت کنیم. صرفاً با یه تیپس شما نمیتونید وارد معامله یا پوزیشن بشید. باید این چرخش ها رو علاوه اعتبار بررسی کنید. الان چرخش تنکانسن که به سمت پایین حرکت کرده چرخش معتبری نیست. چرا؟ چون نیامده لوی 9 دوره رو بشکنه یا بزنه. اینجا های 9 دوره جابجا شده یا از دست داده شده. پس این حرکت به سمت پایین تنکانسن حرکت معتبری نیست. خب میایم جلوتر میبینیم که اینجا تنکانسن مجدد چرخیده. باکس 9 دورمون رو میندازیم، یه باکس 9 دوره میکشیم و اینجا باکس 9 دورمون رو میندازیم. خب بررسی میکنیم که این چرخش تنکانسن به سمت پایین از نقطه‌ای که چرخش داشته تنکانسن یک حرکت معتبره. چرا؟ چون همونطور که مشاهده میکنید اینجا اومده برای ما لوی 9 دوره زده شده. یعنی این حرکت به سمت پایین که یک حرکت تیزی هم بوده و همزمان حالا علاوه بر چرخش تنکانسن ما چرخش‌های کیجنسن و اسمن بی هم داشتیم که به موقع در مورد صحبت میکنیم در جلسات آینده. تنکانسن لوی 9 دوره‌اش اینجا زده. پس میتونیم با این نقطه ورود تنکانسن وارد پوزیشن بشیم. وارد پوزیشن میشیم. آیا حد ضرر و حد سودمون رو کجا قرار بدیم؟ حد ضرر ما میشه در حقیقت بالای این شادو سطح ولید. حد ضرر ما میشه بالای این شادو سطح های ولید ما در حقیقت. حد سود ما میشه سطح ولید پایینتر. خب این سطح ولید نبوده دیگه. موقعی که شما این لایو مارکت رو داشتید، این حرکت انجام شده، ما طبیعتا این سطح ولید رو که در اثر این های بوده نداشتیم. این سطح ولید نبوده در حقیقت. این سطح ولید
تشکیل نشده بوده، قیمت ها این سطح ولید تشکیل ندادن. پس وقتی که تنکانسن میچرخه و لوی 9 دوره میزنه، تارگت ما میشه سطح ولید پایین تر که به زیبایی اومده این تیپی ما رو تاچ کرده، هرچند که با یک کندل شارپ هم بوده ولی تاچ شده. و حد ضرر ما وقتی که با چرخش تنکانسن و زده شدن های و لو 9 دوره وارد میشه سطح ولید بالاترش که میشه در حقیقت بالای شادو سطح ولید. خب بریم مثالای دیگه بزنیم تا این تاییدیه نقطه ورود با تنکانسن برای دوستان بیشتر مشخص بشه. خب اینجا رو نگاه کنید، ما یه لو ولید از تایم بالا داریم، گفتیم دیگه لو ولیدمون رو پررنگ‌تر می‌کنیم واسه تایم بالامون که با سطوح ولید تایم پایین مشخص بشه، متمایز بشه. خب ما میدونیم این لو ولید برای تایم بالا هستش که حالا تو تایم پایین هم میتونه این معتبر باشه، یعنی لو ولید تایم پایین هم باشه، ولی چون در تایم بالا ولید شده ما ملاکمون رو لو ولید تایم بالا میذاریم. خب اینجا تنکانسن ما اومده چرخیده، تنکانسن ما بالای این سطح ولید چرخیده. دوستان یه نکته‌ای بهتون بگم، الان اینجا مشاهده میکنید کندل اومده تا سطح ولید رو تاچ کرده، این سطح ولید ما رو تاچ کرده، ولی تنکانسن حرکت کندل رو تایید نکرده. یعنی حتی کندل میتونه بیاد زیر این سطح ولید، حالا یا شادو بزنه یا حالا حتی بادی بزنه کندل، ولی تا وقتی که تنکانسن این حرکت کندل رو تایید نکنه، یعنی تنکانسن نیاد این سطح رو بشکونه، این سطح برای ما معتبره. در استراتژی سطوح ولید شکست سطوح اصلا با کندل نیستش، که شکست سطوح ما شکست سطوح با شکست تنکانسنه. یعنی وقتی که تنکانسن میاد سطحی رو میشکونه، های و لو 9 دوره میزنه، اون موقع برای ما شکست سطح تایید میشه. حالا کندل ممکنه بیاد شادو بزنه، زیرش بادی بزنه، اینا هیچ برای ما معتبر نیست. ما داریم اینجا با استراتژی سطوح ولید ایچیموکو کار میکنیم. صرفاً بخوایم با کندل کار کنیم، کندل میتونه خیلی حرکات فیک داشته باشه، یعنی به قول پرس اکشن کارا فیک بریک اوت های زیادی داشته باشه، ولی تنکانسن برای ما فیلتر میکنه این حرکات فیک کندلو. یه ابزار یا توانایی که این استراتژی و ایچیموکو به ما میده تایید شکست سطوح با تنکانسن هستش. اینجا کندل اومده حتی میتونه بیاد زیر این سطح ولید شادو بزنه، ولی تنکانسن حرکتش رو تایید نمیکنه، حرکت این کندل رو تایید نمیکنه، میاد بالای سطح ولید میچرخه. خب این خودش یه نشونه است، یه علامته. الان تو مثال قبلی توجه کنید، کندل رفته برای خودش حتی یه شادو هم بالای سطح ولید ما زده، ولی تنکانسن اومده زیر سطح چرخیده. هرچند این چرخش اول چرخش معتبری نیستش، ما در چرخش دوم که معتبر هستش تایید ورود گرفتیم، ولی همین چرخش یعنی تایید نکردن حرکت کندل در شکست سطح، که در حقیقت تنکانسن اینجا برای ما فیلتر کرده حرکت فیک کندل پرایسیو. خب اینجا مشاهده میکنید که تنکانسن بالای این سطح ولید تایم 4 سطحه ما چرخیده. خب میایم بررسی میکنیم ببینیم آیا این چرخشش یه چرخش معتبره، یعنی وقتی تنکانسن میچرخه های 9 دوره زده میشه از نقطه‌ای که تنکانسن میچرخه به سمت بالا، تقریبا این نقطه میشه دیگه. ما یه دونه باکس 9 دوره میکشیم اینجا و بررسی میکنیم ببینیم آیا این چرخش تنکانسن به سمت بالا چرخش معتبری بوده یا خیر. خب مشاهده میکنیم که وقتی که تنکانسن به سمت بالا میچرخه، حالا بخوایم دقیق بررسی کنیم، حالا دقیقاً اینجا میشه دیگه، از این کندل میشه دیگه، اینم به این صورت. وقتی که تنکانسن به سمت بالا میچرخه همزمان هم های 9 دوره زده میشه بچه‌ها، اینجا هم های 9 دوره زده میشه هم لوی 9 دوره زده میشه. اختلافش هم که حساب کنی لوی 9 دوره سنگین‌تر اثرش تا های 9 دوره. پس اینجا ثبت میکنیم
صبر میکنیم تا فلت بعدی یا چرخش بعدی تنکانسن اونجا تاییدیه معتبری بگیریم، هرچند بازم زیر سطح ولید تایم 1 ساعته هستیم و اینجا ریسک وارد شدن، چون خود اینجا سطح ولید تایم 1 ساعته هستش و اگه ما وارد بشیم دقیقاً زیر سطح ولید تایم 1 ساعته وارد شدیم، ممکنه دوباره به سمت پایین برگشت داشته باشیم. و چون چرخش تنکانسن ما اینجا به سمت بالا یه چرخش معتبری نیستش، صبر میکنیم تا چرخش بعدی یا فلت بعدی رو ببینیم به چه صورته. خب اینجا عرض کردم وقتی که تنکانسن به سمت بالا میچرخه درسته های 9 دوره زده میشه، ولی همزمان باش لو 9 دوره هم از دست میره و اثر و وزن از دست رفتن لو 9 دوره سنگین تر از های زده شدن یا شکست های 9 دوره است. پس اینجا حرکت در حقیقت یه جوری همزمان زده شدن های و لو، همزمان حالا زده شدن های و دست رفتن لو میتونه با هم برابر باشه. پس ما صبر میکنیم با چرخش بعدی و فلت بعدی تصمیم میگیریم که به چه صورته. خب میایم جلوتر، اینجا که تنکانسن ما تو این نقطه دیگه میچرخه دیگه، تنکانسن ما میچرخه، ما باکس 9 دورمون رو اینجا میکشیم به این صورت. خب اینجا مشاهده میکنیم که کندل همراه تنکانسن همراه کندل اومده های 9 دوره زده، همین سطح ولید تایم 1 ساعته رو شکسته، هم همراه کندل نکنید، این خیلی مهمه، همراه کندل اومده های 9 دوره رو زده و سطح هم شکونده. پس این شکست تنکانسن و حرکتش به سمت بالا یک حرکت معتبر هستش. خب میتونیم اینجا وارد پوزیشن بشیم، میتونیم صبر کنیم توی پول بک بعدی واردش بشیم، مشکلی نداره. حالا نقطه بهینش میشه پول بک، ممکنه حالا حرکت بره بالاتر پول بک بزنه. شما میتونید اینجا با این شکست معتبر تنکانسن از سطح ولید یا زده شدن های 9 دوره و چرخش معتبر تنکانسن وارد پوزیشن بشید، یا میتونید اجازه بدید بیاد یه پول بک بزنه و بعد وارد پوزیشن بشید. خب اینجا مشاهده میکنید اومده حتی تا این سطح ما یه پول بک داشتیم، حتی تو این سطح پول بک داشتیم و حرکتی در حقیقت برای ما ایجاد نشده. علتش چی میتونه باشه این حرکت برای ما ایجاد نشده؟ چون وقتی که تنکانسن ما میچرخه بعدش باید بیاد های 26 دوره رو بزنه که هم کراس و هم چرخش تنکانسن یه جوری برای ما تایید کنه. خب اینجا مشاهده میکنیم که بعد از چرخش تنکانسن اومده شده و های 26 دوره اینجا برای ما زده شده. اینجا مشاهده کنید های 26 دوره، ما اگه باکسی بکشیم اینجا مشخصه های 26 دوره هم زده شده، یعنی چرخش تنکانسن معتبره چون های 26 دوره زده. خب این چرخش معتبر کیجنسن در حقیقت چی رو برای ما تایید میکنه؟ چرخش تنکانسن و کراسی که بین این دوتا ایجاد میشه. خب اینجا ما قبلش یه چرخش داشتیم، اینجا این چرخشی که اینجا داشتیم، اون چرخش حالا اینجا شما میتونید حساب کنید، ما یه چرخش داشتیم، بعد ما یه کراس داشتیم، اینجا کراس داشتیم به تنکانسن و کیجنسن. خب اینجا با زده شدن های 26 دوره این چرخش تنکانسن و این کراس در حقیقت تایید شد. آیا میتونیم وارد پوزیشن بشیم؟ خیر، چون اسپن بی ما هنوز این حرکت کیجنسن ما رو تایید نکرده. اسپن بی ما اگه می اومد یه های 52 دوره میزد و میچرخید به سمت بالا، ما میتونستیم وارد بشیم تا سطح حالا های ولید بالاتر تا اینجا. خب ما از قبل اینجا یه سطح ولیدی هم داشتیم که حالا پاکش کردیم، اینجا رو یه سطح ولید داشتیم تا 1 ساعت ما پاکش کردیم. خب پس ما وقتی میتونیم با چرخش صرفاً تنکانسن وارد پوزیشن بشیم،
در تایم پایین که تایم روند ما با تایم ترید ما همجهت باشه. الان اینجا تو این نقطه میتونیم بررسی کنیم که تایم 4 ساعته ما آیا همجهت بوده با تایم 1 ساعته ما. وقتی ما تایم روندمون یعنی تایم بالامون با تایم پایینمون همجهت باشه، اینجا با قدرت بالاتری میتونیم با چرخش‌های تنکانسن از سطح ولید تاییدیه ورود بگیریم. ولی وقتی که تایم ترید ما با تایم روند ما همجهت نباشه، وارد شدن در جهت مخالف تایم بالا یا تایم روند میتونه ریسک بالایی داشته باشه. شما اگه مشاهده کنید اینجا این نقطه که برگشت زده شده اسد، بیا بریم در تایم 4 ساعته اینو بررسی کنیم. مشاهده میکنیم که تایم روند ما به چه صورته. خب اینجا نگاه کنید دوستان، این نقطه ای که به ما تاییدیه داده اینجا بوده دیگه. مطمئن بشیم. بله، نقطه‌ای که ما تاییدیه میده در حقیقت همون نقطه‌ای بوده که ما علامتش رو زدیم. تایم 4 ساعته. خب مشاهده میکنید این نقطه‌ای که ما می‌خواستیم وارد بشیم، اگر روند تایم 4 ساعته رو بررسی کنیم، خب کومه آینده ما چه حالتی داره؟ ابرمون نزولیه دیگه. چیدمان اجزا به چه صورته؟ چیدمان اجزا نزولیه دیگه، یعنی اجزا اومده زیر کومو و چیدمانشون هم به صورت نزولی شده. ترتیب قرار گرفتن اجزا و چیدمانشون نسبت به هم دیگه نزولی شده. ابر کوموی ما هم نزولیه. پس ما اینجا صرفا نمیتونیم در تایم 1 ساعته با چرخش تنکانسن در تایم پایین تاییدیه ورود بگیریم. موقعی ما در تایم پایین با چرخش تنکانسن میتونیم تاییدیه ورود بگیریم که این چرخش تنکانسن در تایم پایین ما با تایم بالای ما هم روند باشه، هم جهت باشه. یعنی اینجا تایم بالای ما، تایم 4 ساعته ما نزولیه. ما در تایم 1 ساعته داریم تاییدیه خرید داریم میگیریم، تاییدیه برگشت میگیریم برای خرید، در صورتی که تایم بالای ما چیه؟ نزولیه. خب این هم جهت نبودن تایم بالا با تایم ترید که میشه تایم پایین ما میتونه ورود ما رو بسیار پرریسک کنه. وقتی که تایم ترید ما در حقیقت با تایم روند ما هم جهت باشه، ورود ما بسیار کم ریسک‌تر میشه. یکی از علت‌هایی که تنکانسن چرخیده ولی ما شاهد تغییر روند نبودیم همین علت میتونه باشه. چون ما اینجایی که داریم وارد میشیم تایم بالا رو وقتی بررسی کنیم میگیم روند تایم بالا چیه؟ نزولیه و ریسک بالایی هستش ورود ما تو این نقطه. خب بریم مثالای دیگه دوستان. تو این نقطه که کندل اومده برخورد کرده به سطح ولید ما. خب اینجا رو بخوایم بررسی کنیم، اول نگاه میکنیم این نقطه‌ای که کندل اومده برخورد کرده به این سطح ولید ما در تایم بالامون، روند ما تو این محدوده به چه صورته؟ روند ما در تایم بالا صعودی بوده یا نزولی بوده؟ خب مشاهده میکنیم که اینجا در مرز ورود به روند نزولی هستیم. یعنی ما اگه اینجا باشیم ابرمون در حقیقت ابر آیندهمون 26 کندل به سمت جلو نزولی شده. پس اینجا ورود ما در این نقطه برای پوزیشن فروش میتونه کم ریسک باشه، چون اگه شما 26 کندل اینجا به سمت جلو باکستون رو شیفت باکستون رو بکشید یا باکس حالا 26 دوره از نقطه ورودمون در تایم پایین بکشیم، اینو ابر کوموی ما در تایم بالا شکل گرفته همه کومه نزول ما و ورود ما برای پوزیشن فروش میتونه کم ریسک باشه، چون ما تاییدیه نزولی شدن
در حقیقت روندمون رو در تایم بالا داریم میگیریم یا گرفتیم. ایزمون اومده حالا اینجا دیگه تقریبا زیر ابر اومده و ابرمون نزولی شده. اینا هشدارها و اخطارهای نزولی شدن روند در تایم بالا هستش و با این نقطه در تایم پایین یعنی با چرخش تنکانسن میتونیم تاییدیه ورودمون رو بگیریم. وقتی که تنکانسن ما عرض کردم میچرخه زیر سطح ولید و یک لو 9 دوره میزنه، ما میتونیم وارد بشیم تا تیپی سطح ولید پایین تر. تارگتمون هم که سطح ضررمون هم میشه بالای این سطح ولید و تیپمون هم که میشه سطح ولید پایین تر. بریم مثالهای دیگر رو بررسی کنیم تا این تاییدیه نقطه ورود با چرخش تنکانسن برای دوستان خیلی بهتر و دقیق‌تر جا بیفته. خب اینجا نگاه کنید، یه سری از این سطوح ولید رو خب ما نداشتیم در این قسمت‌های لایو، بعدها حالا اینا اضافه شدن. ما اینجا تنکانسن ما عرضم حضور شما این تنکانسن ما اینجا چرخش داشته در حقیقت تو این نقطه. خب این مورد خیلی بهتریه، اجازه بدید اینو بررسی کنیم که یک مثال خیلی بهتر و واضح‌تری هستش، اونم میتونیم بعدش بررسی کنیم. اینجا اگه دقت کنید ما یه لو ولید از تایم بالا داریم، تنکانسن ما بالای این سطح ولید چرخش داشته. دقت کنیم این تنکانسن ما دقیقاً اومده بالای این سطح ولید ما چرخش داشته. باکس 9 دورمون اگه بکشیم مشاهده میکنید که با چرخش تنکانسن لوی هم اینجا لو دست دادیم در حقیقت و نمیتونه این چرخش برای ما یه چرخش اینجا حالا معتبری باشه. چرا؟ چون چرخش تنکانسن درسته تنکانسن اومده بالای سطح ولید چرخیده، ولی این چرخشش به سمت بالا در اثر عرض کردم جابجایی لو بوده یا از دست دادن لو بوده. های 9 دوره بالاتر و جدیدی برای ما اینجا زده نشده. نقطه‌ای که میچرخه دقیقاً به کندل بعدش باید دقت کنید، کندل بعدش رو باید دقت کنید. نقطه‌ای که میچرخه به کندل بعد دقت میکنید. اگه کندل بعد این باکس ما اومد های 9 دورمون رو این تو اینجا زد، این چرخش برای ما میشه معتبر. چون نیومده چرخشش در اثر چی بوده؟ به سمت بالا در اثر دست دادن لو بوده، جای لو بوده، پس این چرخش نمیتونه برای ما چرخش معتبری باشه. خب عرض کردم موقعی که چرخش تنکانسن معتبر نیست بعد صبر کنیم تا فلت بعدی یا چرخش بعدی رو بررسی کنیم. خب مشاهده میکنیم اینجا تو این فلت این قسمت میاد و بسیار چشمی اصلا بررسی کنیم مشخصه های 9 دوره ما اینجا زده میشه دیگه. نکنید اینجا اگه باکس 9 دورمون رو بندازیم تو این کندل تو این نقطه های 9 دوره ما اینجا زده میشه، با این کندل های 9 دوره ما زده میشه و در حقیقت چرخش تنکانسن اینجا دیگه به سمت بالا چرخش معتبره. چرا؟ چون اومده های 9 دوره زده، لوی دست داده نشده، ما لو از دست ندادیم در حقیقت. و بخوایم بررسی کنیم زده شدن های 9 دوره اثرش بالاتر بوده از دست دادن لو 9 دوره، اثرش بالاتر بوده. پس این حرکت برای ما یک حرکت معتبر میتونه باشه چون هایی که زده شده، های 9 دوره که زده شده اثرش بالاتر بوده از دست دادن لو 9 دوره. اینا اختلافش رو حساب میکنیم. این موقعی که عرض کردم همزمان های 9 دوره زده میشه و لو 9 دوره هم از دست میره، برای اینکه بررسی کنیم چرخش تنکانسن معتبره یا معتبر نیست اختلاف اینا رو حساب میکنیم ببینیم کدوم وزنش سنگین تره. خب اینجا های 9 دوره‌ای که زده شده وزن سنگین تری داره نسبت دست دادن های، پس این چرخش برای ما میتونه چرخش معتبر باشه. و بعدش مشاهده میکنید دیگه بعدش تنکانسن کیجنسن ما اومده چرخیده
و چرخش معتبری هم داشته. چرا؟ چون اگه یه باکسی از چرخش کیجنسن شما رسم کنید میاد های چند دوره 26 دوره رو برای ما اینجا میزنه. اینجا ما یه باکس اگه 26 دوره رسم کنیم دیگه حرکت به سمت بالای در حقیقت کیجنسن ما دیگه اینجا در اثر چی بوده؟ اینجا دیگه در اثر از به قول معروف زده شدن های بوده. گرچه حرکت قبلی ما هم همینطور بوده. ببین تو حرکت قبلی ما لو از دست ندادیم دوستان. اینجا ما لومون لو در حقیقت 26 کندل ما انتهاش اینجا میشه دیگه. ما اگه یک کندل بریم جلوتر اینجا میشه، ما لو دست نمیدیم. پس این حرکت به سمت بالای کیجنسن ما یک حرکت معتبره. چرا؟ چون های 26 دوره زده شده، ما لومون اینجاست. دقیقا شما اگه یک کندل بری جلوتر از نقطه‌ای که چرخش داره کیجنسن ما، شما اگه یک کندل بری جلوتر کاملا مشخصه. شما یک کندل بیای جلوتر، این هم یک کندل بیام جلوتر، مشخصه که لوی جابجا نمیشه، های زده میشه و چرخش کیجنسن برای ما یه چرخش معتبر هستش. اینجا تو این باکس تنکانسنی که اینجا کشیدیم دقیقاً لومون افتاد روی این کندل، لو 9 دوره ما دقیقاً اینجا افتاد و این حرکت به سمت بالا مشخصه. وقتی یک کندل میریم جلوتر لو از دست میده، این لو جابجا میشه. این حرکت به سمت بالای تنکانسن در اثر از دست دادن یا جابجایی لو بوده. این حرکت کاملا مشخصه. ولی وقتی میایم بالاتر فلت بعدی رو بررسی میکنیم برای تنکانسن، مشاهده میکنید که باکس 8 تاییتون اگه 9 دورتون رو بندازید دیگه اینجا مشخصه دیگه. این حرکت به سمت بالا در اثر زده شدن چی بوده؟ های بوده. چرا در اثر زده بودن های بوده؟ چون شما اگه یک کندل بیای به سمت جلوتر این لو دیگه جابجا نمیشه. اگه این لو تو مرز 9 دوره بود بله میگفتیم در اثر جابجایی لو از دست دادن لو بوده، ولی تو مرز 9 دورمون نیستش دیگه. شما یک کندل بیای جلوتر اینجا، این برم یک کندل بریم جلوتر، مشاهده میکنید که لومون از دست نرفته، های 9 دوره بالاتری زده شده، های جدیدتری تشکیل شده. پس این چرخش اینجا تنکانسن به سمت بالا تو این نقطه چرخش معتبریه. چرخش اول معتبر نبود اینجا تنکانسن. چرا؟ چون های 9 دوره زده نشد، لو 9 دوره دست داده شد. این چرخش دوم معتبره. چرا؟ چون های 9 دوره زده میشه، پس این حرکت به سمت بالاش معتبر میشه. شما میتونید وارد بشید، اصلا با این حرکت وارد نقطه ورود داشته باشید. خب بعدش کیجنسن ما میچرخه و های 26 دوره میزنه و حرکت تنکانسن و کراسی که بین این دوتا تشکیل میشه رو تایید میکنه. در ادامه اسپن بی ما میاد اینجا میچرخه. شما اگه یه باکسی از نقطه چرخش اسپن بی شیفت 0 بندازی، یه باکس 52 دوره، یه باکس 52 دوره اگه ما بکشیم، مشاهده میکنید که بعدش هم میاد اسپن بی ما میچرخه و یک های 52 دوره بالاتری برای ما اینجا میزنه. در حقیقت اینجا یه های 52 دوره بالاتری برای ما زده میشه. لو که زده نمیشه که های 52 دوره بالاتر میشه. این حرکت به سمت بالای اسپن بی مون هم معتبر میشه. خب وقتی اسپن بی ما میچرخه به سمت بالا و یک حرکت معتبر میزنه، یعنی یه های 52 دوره این چرخشش به سمت بالا در اثر زده شدن های 52 دوره بوده، میاد در واقع حرکت کیجنسن و سویچ کومو رو تایید میکنه. اسپن بی وقتی میچرخه به سمت بالا میاد حرکت کیجنسن، این چرخش کیجنسن و سویچ کومویی که اینجا تشکیل شده رو با هم تایید میکنه و ما دیگه مطمئن میشیم که بعدش میتونیم حالا یک روند داشته باشیم. در حقیقت حالا اینجا چرا ما در حقیقت بالاتر نرفتیم؟ شما اگه اینجا با چرخش تنکانسن وارد میشدید میتونید تیپیتون رو بذارید های ولید بالاتر.
خب این های ولید بالاتر میتونست اینجا باشه، میتونست اینجا باشه. خب ما وقتی تیپیمون میاد های ولید بالاتر رو میزنه دیگه انتظار نداریم بریم بالاتر تا وقتی که تنکانسن میاد اون سطح های ولید ما رو بشکنه، این تایید شکست و سطوح ولید رو با تنکانسن بگیریم. ما اینجا میتونستیم بگیم حد ضرر ما میشه زیر این سطح ولید، حد سود ما حالا چون اون موقع ما این سری سطوح ولید رو نداشتیم روی چارت، حد سود ما مثلا میشه این خط. فرض کنید مثلا ما این خطوط رو اصلا نداشتیم، دو تا خطوط رو شما دو سه خطوط در نظر نگیرید و در ادامه این خطوط ما اضافه شده. خب در ادامه که رفتیم جلوتر این سطوح ولید اضافه شده، این سطح ولید اینجا مثلا داشتیم این سطح ولید یا اینجا داشتیم سطح ولید از قبل. خب شما وقتی با تاییدیه اینجا وارد میشدی حد ضرر رو زیر سطح این ولید میذاشتی، حد سود رو میذاشتی سطح ولید بعدی و میاد حالا تا نزدیک سطح ولید ما تیپی ما رو میزنه، زیر سطح ولید ما میچرخه و تیپی ما رو میزنه. یعنی اگه شما اینجا وارد میشدید راحت این تا اینجا میتونستید تارگت خوبی، سود خوبی گرفته باشید. خب به این صورت با چرخش تنکانسن زیر و بالای سطوح ولید ما میتونیم تاییدیه نقطه ورود داشته باشیم با این استراتژی سطوح ولیدی که خدمت دوستان عرض کردیم. در ادامه ما سعی میکنیم نکات تکمیلی و جزئیات رو به این استراتژی اضافه کنیم که استراتژی رو به قول معروف کاربردی‌تر و قابل تریدتر و تکمیل ترش کنیم. خب امیدوارم این جلسه دوم برای دوستان مفید باشه. تمرین تکرار رو حتما رعایت کنید، انجام بدید، همچنین تکرار کنید شناخت و تشخیص سطوح ولید و این برگشت ها و چرخش های تنکانسن زیر سطوح ولید رو تمرین کنید تا در جلسات بعد ما به نکات تکمیلی و جزئی و به قول معروف بهینه کردن این استراتژی میپردازیم. خسته نباشید. خدا نگهدار.